بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما ایزن هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 18 از سوره کهف خواهد بود و با هم گوش جان بسپاریم به تلاوت این آیه و بعد از اون میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم وتحسبهم ایقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. بله، آیه 18 از سوره کهف. و تحسبهم ایقاظا، میم ساکن بعدش همزه اظهار شفوی. ایقاظا و هم رقود، ضاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و هم رقود، میم ساکن بعدش را اظهار شفوی. را حکمش استعلاء چون ضمه داره. رقود اینجا اگر ما توقف کردیم با سکون دال و دال قلقله میگیره و رقود میشه مد عارض سکون. اما اگر عبور بکنیم و توقف نکنیم و هم رقود و تنوین بعدش واو میشه ادغام با غنه. و نقلبهم ذات الیمین، میم ساکن با ذال اظهار شفوی، الیمین الف لام قمری، الشمال الف لام شمسی. اگر اینجا توقف بکنیم و ذات الشمال میشه مد عارض سکون، میتونیم 2 یا 4 یا 6 حرکت مد بدیم. اگر عبور بکنیم مد طبیعی میشه، میگیم و ذات الشمال و کلبهم باسط ذراعیه. میم ساکن بعدش با اخفای شفوی، میم بعدش با. تا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، تنوین بعدش ذال اخفای حقیقی. را حکمش استعلاء چون فتحه داره و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه، چون گفتیم الف همیشه تابع ما قبلشه. اگر ما قبل از حروف استعلاء باشه الف هم استعلاء میشه، اگر ترقیق باشه الف هم ترقیق میشه. بالوصید الف لام قمری، بالوصید هم همینطور. اگر ما توقف بکنیم دال قلقله میگیره و بالوصید میشه مد عارض سکون، به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما اگر عبور بکنیم میشه مد طبیعی، میگه بالوصید لو اطلعت. لو اطلعت تا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، علیهم لولیت، میم ساکن باش لام اظهار شفوی. منهم فرارا، نون ساکن بعدش های دو چشم اظهار حلقی و میم ساکن بعدش فا اظهار شفوی. را حکمش استعلاء چون فتحه داره و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه. فرارا و تنوین بعدش واو ادغام با غنه، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. ولملئت منهم رعبا، نون ساکن بعدش های دو چشم اظهار حلقی. میم ساکن بعدش را اظهار شفوی. منهم رعبا، را اینجا ضمه داره و حکمش استعلاء است. رعبا اینجا میشه مد عوضی از تنوین. اینم از آیه 18 از سوره کهف. اما آیه 19 هم از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. بله، آیه 19 از سوره کهف. و کذالک مد تبیس بعثناهم لیتساءلوا، میم ساکن بهش لام اظهار شفوی. لیتساءلوا مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد بخواد. بینهم اینجا اگر توقف کردیم با سکون میم و مد طبیعی میشه. لیتساءلوا بینهم توقف میکنیم. اگر بخوایم عبور بکنیم لیتساءلوا بینهم قال، میم ساکن بهش قاف میشه اظهار شفوی. قال، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ تلفظ میشه. قائل، باز اینجا قاف از حروف استعلاء الف هم تابع قاف میشه که حکم استعلاء به خودش میگیره. قائل اینجا مد واجب متصل است به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد بخواد. تنوین بعدش میم ادغام با غنه. منهم نون ساکن بعدش های دو چشم اظهار حلقی. منهم کم لبثتم، میم ساکن بعدش کاف اظهار شفوی. کم لبثتم میم ساکن بعدش لام اظهار شفوی. کم لبثتم اینجا اگر توقف کردیم مد طبیعی میشه و حکم بهش تعلق نمیگیره. اگر عبور بکنیم میم ساکن بهش قاف اظهار شفوی. یومن او بعض یوم، تنوین بهش همزه اظهار حلقی. یوم بعدی او بعض یوم، اینجا اگر توقف کردیم میشه مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اگر عبور بکنیم او بعض یوم قالو، تنوین بهش قاف میشه اخفای حقیقی. قالو قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. ربکم را حکمش استعلاء چون فتحه داره. ربکم اعلم، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. بما لبثتم فابعثوا، میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فابعثوا با قلقله میخواد اینجا. فابعثوا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. احدکم بورقکم، میم ساکن بهش با اخفای شفوی. بورقکم را ترقیق است و قاف از حروف استعلاء است. میم ساکن بهش های دو چشم اظهار شفوی. هذه الى المدینه، هذه الى المدینه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. الى المدینه الف لام قمری. فلینظر نون ساکن بهش ضال اخفای حقیقی. ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و را هم ساکن قبل ضمه اومده حکمش استعلاء میشه. ایها ازکا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. طعاما فلیاتکم، طا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، تنوین بعدش فا اخفای حقیقی. فلیاتکم برزق، میم ساکن بهش با اخفای شفوی. برزق را ترقیق است و تنوین بعدش میم ادغام با غنه. منه نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. ولیتلطف اینجا تمام حروف به جز تا از حروف استفال یا ترقیق هستن. میگیم ولیتلطف، تا فقط غلیظ تلفظ میشه. بعضی میگن وال، همه رو غلیظ تلفظ میکنن، اشتباهه. ولیتلطف ولا یشعرن، را ترقیق، را اینجا استعلاء چون فتحه داره.
نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. بکم احدا، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. احدا مد عوضی از تنوین. این هم از احکام آیه 19 از سوره کهف. آیه 20 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. بله، آیه 20 از سوره کهف. إنهم إن يظهروا، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم، میم ساکن همزه بعدش اومده اظهار شفوی. این یظهروا، نون ساکن بهش یا ادغام با غنه. را حکمش استعلاست. علیکم یرجموکم، میم ساکن بهش یا اظهار شفوی. یرجموکم، را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاست. یرجموکم او یعیدوکم، میم ساکن بعدش همزه اظهار شفوی. او یعیدوکم فی ملت، میم ساکن بعدش فا اظهار شفوی. فی ملتهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. ولن تفلحوا، نون ساکن بهش تای دو نقطه اخفای حقیقی. ولن تفلحوا اذا ابدا. تفلحوا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اذا ابدا، تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. ابدا مد عوض از تنوین. اینم از احکام آیه 20 از سوره کهف. اما آیه 21 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. بله، آیه 21 از سوره کهف. و کذالک اعثرنا، مد تبیست همش. را اعثرنا، را ساکن قبلش فتحه اومده کمش استعلاست. علیهم لیعلمو، میم ساکنش لام اظهار شفوی. لیعلمو ان، مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ان مشدد است، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. وعد الله، لفظ جلاله مفخم هست یا بله مفخم است، اینجا تفخیم یا حکم استعلا داره. وعد الله حق و تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و ان الساعة، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. الساعة الف لام شمسی. لا ریب، را حکمش استعلاست. فیها اذ، مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. بینهم امرهم، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. امرهم، میم ساکن بهش را اظهار شفوی. اگر اینجا توقف کردیم اذ یتنازعون بینهم امرهم، مد طبیعی میشه. اگر بخوایم عبور بکنیم امرهم فقالو، میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فقالو، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ تلفظ میشه. فقالو بنو، اینجا با قلقله میخواد. علیهم بنیانا، میم ساکن بهش با اخفای شفوی. اگر اینجا توقف کردیم فقالوا بنوا علیهم بنیانا، میشه مد عوضی از تنوین اگر توقف کردیم. اگر عبور بکنیم فقالوا بنوا علیهم بنیانا ربهم، تنوین بعدش را ادغام بدون غنه و را هم حکمش استعلام میشه. ربهم اعلم، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. اعلم بهم،
اگر توقف کردیم با سکون میم و بهم مد طبیعی میشه. اگر عبور بکنیم ربهم اعلم بهم قال الذین، میم ساکن باش قاف اظهار شفوی. قال الذین، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ تلفظ میشه. علی امرهم مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. علی امرهم میم ساکن باش را اظهار شفوی، را ترقیق است. میم ساکن باش لام اظهار شفوی. نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. علیهم مسجد، میم ساکن باش میم ادغام شفوی. مسجد مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 21 از سوره کهف. آیه 22 از سوره کهف، بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. بله آیه 22 از سوره کهف. سیقولون قاف از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه. ثلاثة رابعهم تنوین بچه را ادغام بدون غنه و را حکمش استعلاء و الف هم تابع را حکم استعلاء به خودش میگیره. رابعهم کلبهم میم ساکن بش کاف اظهار شفوی. کلبهم و میم ساکن بش واو اظهار شفوی. و یقولون خمسة خا از حروف استعلاء میم ساکن بش سین اظهار شفوی. خمسة سادسهم تنوین بعد سین اخفای حقیقی. سادسهم کلبهم میم ساکن بش کاف اظهار شفوی. کلبهم رجما میم ساکن بش را اظهار شفوی. رجما بالغیب تنوین بعدش با اقلاب یا قلب هست. بالغیب الف لام قمری غین از حروف استعلاء اگر توقف کردیم بالغیب با قلقله میخواد و بالغیب مد عرض سکون میتونیم به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت مد بدیم. اگر بخوایم عبور بکنیم بالغیب دیگه مد طبیعی میشه. و یقولون سبعة با قلقله میخواد تنوین بهش واو ادغام با غنه. ثامنهم کلبهم میم ساکن بهش کاف اظهار شفوی. کلبهم اگر توقف کردیم عادی، اگر عبور بکنیم میم ساکن بهش قاف اظهار شفوی. قل ربی ادغام متقاربین. ربی اعلم مد جایز منفصل به عدتهم ما میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. ما یعلمهم الا مد اینجا میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. قلیل اگر توقف کردیم مد عرض سکون عبور بکنیم تنوین بهش اخفای حقیقی. فلا تماری فیهم الا اظهار شفوی. و مراء مد واجب متصل تنوین بهش ضا اخفای حقیقی. ظاهرا و مد اینجا تنوین بهش واو ادغام با غنه. فیهم منهم میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. منهم اظهار حلقی. منهم احدا میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. احدا مد عوضی از تنوین. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.